خانم استیکنی، وزیر امور خارجه آمریکا گفته که آقای ترامپ آماده است که با مقام‌های ایران و حتی رهبر جمهوری اسلامی آقای خامنه‌ای دیدار کنه. حالا فرض رو بر این بذاریم که چنین دیداری صورت بگیره و مذاکره‌ای انجام بشه. مهمترین چیزی که از اونها می‌خواید چی هست و چه امتیازی حاضرید در مقابلش به اونها بدید؟ خب نمیتونم به یک سوال فرضی جواب بدم، ولی همونطوری که پرزیدنت ترامپ گفت در مورد مذاکره کردن با کشور ایران خیلی جدی هست و منتظر سخنرانی آقای ترامپ این هفته در مورد ایران و بعضی چیزهای دیگه هست. شما از رژیم ایران، از حکومت ایران چی میخواید؟ آمریکا بارها گفته و آقای ترامپ بارها گفته که میخواید ایران تغییر رفتار بده و دنبال تغییر رژیم نیستید. آیا اینطوره؟ همونطوری که پرزیدنت ترامپ گفت، ما دنبال تغییر رژیم ایران نیستم، بلکه میخواهیم یک تغییر در رفتار رژیم ایران ببینیم. مخصوصا در عرصه فعالیت های محارب ایران تو منطقه که یک تهدید نه تنها به آمریکا هست بلکه با کشورهای دنیا هست و ما امیدوار هستیم که بتونیم این هفته تو این مکان مناسب که مجمع عمومی سازمان ملل هست به این تهدیدها و دیگر تهدیدهای جهانی بپردازیم. خب اگر واقعا دنبال تغییر رفتار رژیم ایران هستید، به نظر شما آیا آمریکا دیپلماسی درستی در این راه در پیش گرفته؟ مثلا خروج از برجام یا فشار اقتصادی به نظر شما تندروها رو در ایران اتفاقا دستشون رو بیشتر باز نذاشته و امکان تغییر رفتار رژیم رو اتفاقا بیشتر نبسته؟ با اجرای دوباره تحریم ها ما میخواهیم در آمد رژیم ایران ها که صرف فعالیت های مخارب و بی‌ثبات کننده میکند متوقف کنیم. البته هدف تحریم ها مردم ایران نیست، ولی امیدوار هستیم با اجرای دوباره این تحریم ها نه تنها در آمدی رژیم ایران را کوچکتر بکنیم، ولی همچنین امیدوار هستیم که ایران مجبور خواهد شد تا دوباره به میز مذاکره بیاید و ما در جستجوی یک توافق نو و بهتر هستیم. یک سوال اینجا میمونه، اگر که شما واقعا بخواید که در رفتار رژیم ایران تغییر ایجاد بکنید، چهره های نزدیک به آقای ترامپ و چهره های مطرح دولت اون در نشست مجاهدین خلق شرکت میکنن و ابایی هم ندارن از اینکه بگن که میخوایم که این حکومت بره. خب فکر نمی کنید که با یه همچین سیاستی یه مقداری مرز بین تغییر رژیم و تغییر رفتار رژیم رو با هم دیگه به هم ریختین؟ ما میخواهیم تغییر در رفتار رژیم را ببینیم و کسانی که با گروه های دیگه صحبت میکنند، کارمندان وزارت خارجه یا کارمندان حکومت کارمندان دولت آمریکا نیستند و قبلا گفتیم و میگیم الان که گروه مجاهدین حق از نزد مردم ایران جایگاهی ندارد. گروه ائتلاف ملی برای جلوگیری از ایران هسته‌ای که خانم آلبرایت هم جزوشون هستند گفتند که سیاستی که الان دولت آمریکا در پیش گرفته میتونه به یک جنگ منجر بشه. آیا نگران این نیستید که آمریکا یک بار دیگه شروع کننده یک جنگ در خاورمیانه باشه و آیا این با شعارهای انتخاباتی آقای ترامپ در تضاد نمیفته؟ ما دنبال یک جنگ با ایران نیستیم. ما میخواهیم از ابزارهای دیگه مثل تحریم ها، مثل گفتگوها، مثل مذاکره کردن استفاده کنیم تا به یک توافق نو با ایران برسیم. آخرین سوال من از شما، برخی معتقدند که آمریکا با ایران احتمالاً وارد مذاکره مخفی ممکنه بشه و در این مذاکرات پنهانی هم اون چیزی که برای آمریکا مهم نیست اتفاقاً مسئله حقوق بشر در ایران و حقوق مردم ایران هست. وضعیت حقوق بشر همونطوری که شما میدونید در ایران خیلی قابل نگران هست و ما میخواهیم از مجمع سازمان ملل و از مکانهای مناسبی دیگه استفاده کنیم تا در مورد این وضعیت بیشتر صحبت کنیم و این یکی از تهدید های هستن که ما میخواهیم اینجا در آن صحبت کنیم و البته تو این هفته امیدوار هستیم که ما میتونیم با شرکای دیگه ما به این چالش ها بپردازیم.
بنابراین مسئله حقوق بشر میگید که برای دولت آقای ترامپ مهمه و روش هم وای میسته و بابت هیچ امتیاز دیگه ای هم حاضر نیست که این مسئله رو بذاره کنار. حقوق بشر برای این دولت خیلی مهمه. خانم استیکنی خیلی متشکرم که دعوت ما رو پذیرفتید و به سوالات ما پاسخ دادید. مرسی.